تو این درس میخوایم که چند تا phrasal verb رو یاد بگیریم. اول بگیم phrasal verb چیه. وقتی که یه فعل با یه حرف اضافه یا یه قید و یا هر دوتاش ترکیب میشه، یه معنای جدیدی رو ایجاد میکنه. به اون ترکیب به دست اومده با معنای جدید میگیم phrasal verb. افعال دو کلمه‌ای یا phrasal verb ها کاربرد زیادی در زبان انگلیسی به خصوص در مکالمه و زندگی روزمره دارند. Now are you ready to learn them? So let's talk about it. مورد اول dress up. Dress up. To dress smartly for a special occasion. یعنی یه لباس رسمی برای موقعیت خاص پوشیدن. به این جملات دقت کنید. Oh well, better get to work, thought Alex. خب better get to work. بهتره که برم سر کار. Thought Alex. Thought گذشته think هست. Alex فکر کرد، اندیشید. But what to wear. ولی چی بپوشم؟ What to wear یعنی چی بپوشم؟ Should I dress up? باید لباس رسمی بپوشم. Should I dress up? There's a meeting with a client in the afternoon. یه جلسه دارم با مشتریا، با کارگزاران امروز عصر. But on the other hand, ولی از یه طرف دیگه on the other hand از یه طرف دیگه it's a hot, sticky day. یه روز گرم و نچسبیه and a suit would be really uncomfortable. suit یه ست کت و شلوار میتونه واقعا ناراحت کننده باشه و ناجور باشه. Anyway, به هر حال I hate dressing up. من از لباس رسمی پوشیدن متنفرم. I'm more of a casual type of guy. من بیشتر یه آدم غیر رسمی هستم. I'm more of a casual type of guy. word بعد look after means take care of something or somebody. یعنی از یه چیزی یا یه کسی مراقبت کردن. به مثلا دقت کنیم. Jack had a reputation for looking after things. کلمه reputation یعنی اسم و رسم، آوازه، شهرت. یعنی جک توی مراقبت کردن از وسایلش خیلی خوبه و یه شهرتی داره، اسم و رسمی داره توی مراقبت کردن از وسایلات. As a child he looked after a dog with a broken leg. As یعنی به عنوانه. As a child به عنوان یه بچه he looked after اون مراقبت کرد از a dog with a broken leg. از یه سگ با یه پای شکسته. He looked after his grandmother when she was sick. از مادر بزرگش مراقبت کرد when she was sick. When یعنی زمانی که مادر بزرگش was sick بود مریض. As the oldest child به عنوان یه بچه بزرگتر he'd looked after his brother and sister. اون مراقبت کرد از برادر و خواهرش. But who ولی چه کسی would look after مراقبت خواهد کرد از Jack. He wondered. اون برای سوال بود. مورد بعدی put up with. put up with با حرف اضافه with میاد. اینو بچه ها دقت کنید. با preposition with میاد. put up with یعنی tolerate. یعنی تحمل کردن، کنار اومدن با یه چیزی. به مثلا دقت کنید. Alex could put up with almost anything. Alex تقریبا میتونه با همه چیز کنار بیاد. یعنی همه چیز رو تحمل کنه. میتونست. Could put up with almost anything. He could put up with toothache. اون میتونست تحمل کنه، کنار بیاد با دندون در. Toothache. He could put up with the neighbor's dog barking. یعنی اون میتونست تحمل کنه در واقع پارس کردن های سگ همسایه رو. Barking یعنی پارس کردن. Dog barking یعنی سگی که در حال پارس کردنه. He could put up with having no money or car. اون میتونست تحمل کنه نداشتن ماشین و پول رو. یعنی اون میتونست بی پولی و بی ماشینی رو تحمل کنه. پس put up with یعنی تحمل کردن یا کنار اومدن. مورد بعد back somebody up. back somebody up یعنی حمایت کردن یا ساپورت کردن. مثال she backed her up on everything. اون از her در واقع میگیم اون دختر از اون یکی دختر دیگه حمایت میکنه، چون ضمیر مفعولی دختر داریم، ضمیر مفعولی she داریم اینجا her. In fact در واقع در حقیقت they backed each other up all the time. They backed each other یعنی همدیگه. اونا حمایت میکردن از همدیگه. backed each other up حمایت کردن از همدیگه
all the time یعنی همیشه means always. They even backed up their ideas. اونا حتی even یعنی حتی backed up حمایت میکردن اوکی support میکردن their ideas ایده های همدیگر رو. I can't believe it. من نمیتونم باور کنم. من قبول ندارم. So don't expect me. پس انتظار نداشته باش از من to back up your statement. که در واقع حمایت کنم support کنم your statement گفتتو نظرتو. statement یعنی بیانیه نظر گفته. مورد بعد run out of means to have no more of something. run out of means to be lack of something. نداشتن یه چیزی، کمبود یه چیزی رو ما میایم با run out of بیان میکنیم. به این مثالا دقت کنیم تا بهتر توی جمله متوجه بشیم. This morning امروز صبح I wanted some toast but I'd run out of bread. I wanted some toast. یکم توست میخواستم but I'd run out of bread ولی نون تموم کرده بودم. I'd run out of bread یعنی نون نداشتم یا نون تموم کرده بودم. So I rushed out of the house. پس من با عجله از خونه اومدم بیرون. Rush یعنی عجله کردن. Rushed out of the house یعنی با عجله از خونه اومدم بیرون. And got into the car. و سوار ماشین شدم. Got گذشته get هست. Get into یعنی سوار ماشین شدن. رفتم و توی ماشین نشستم. I turned the key. من کلید رو چرخوندم. I turn یعنی چرخوندن. But the car didn't start. ولی ماشین روشن نشد. I'd run out of petrol. من بنزین تموم کرده بودم. بنزین نداشتم دیگه. Then I realized. پس فهمیدم. I realized یعنی فهمیدم متوجه شدم. I'd run out of money. پول هم ندارم. I'd run out of money means I don't have any money. Okay. مورد بعد put off یعنی به تعویق انداختن. یه کاری رو به بعدن موکول کردن means postpone doing something. جملات بخونیم با هم. It's my own fault یعنی تقصیر خودمه. It's my own fault یعنی تقصیر خودمه، اشتباه خودمه. I'm always putting things off. من همیشه همه چی به تأخیر میندازم. همیشه همه چی رو میندازم برای بعد. I don't like shopping. من خرید کردن دوست ندارم. So I put off going to the shops. پس رفتن به فروشگاه یا مغازه رو میندازم برای بعد. به تأخیر میندازم. I hate filling up the car with petrol. یعنی من از بنزین زدن متنفرم که البته معنای کلمه به کلمهش میشه پر کردن ماشین با بنزین که میشه همون بنزین زدن. So I put off going to the petrol station. پس رفتن به پمپ بنزین رو به تأخیر میندازم برای بعد. And now I've got toothache. و الان من دندون درد دارم. Because I've been putting off going to the dentist for weeks. Because چون که دارم به مدت چند هفته for weeks رفتن به دندون پزشکی رو going to the dentist رفتن به دندون پزشکی رو به تأخیر میندازم. مورد بعد call out means to call usually a name loudly. خود کلمه call یعنی صدا زدن. ولی وقتی که دیگه با حرف اضافه out میاریم یعنی با صدای بلند یکی رو صدا زدن. To call usually a name معمولاً یه اسم loudly با صدای بلند. They walked down the street calling out his name. اونا داشتن از خیابون رد می شدن calling out his name. یه اسمو با صدای بلند داشتن می گفتن. Harvey. Some people looked at them as if they were mad but they asked them if they've seen a cat. بعضی از مردم بهشون نگاه کردن as if مثل اینکه گویا که they were mad اونا عصبانی بودن but they asked them if they've seen a cat. ولی ازشون پرسیدن که آیا یک گربه رو دیدن if they'd seen a cat which nobody had که هیچ کسی ندیده بود. اینجا had برمیگرده به زمان جمله قبلی که زمان گذشته کامل بوده و برای جمله بعد مجددا نیومده اون فعل رو تکرار کنه و فقط فعل کمکی had رو آورده. They called out his name again and again. اونا با صدای بلند اسمشو میگفتن مجددا but he didn't appear. ولی اون پیداش نشد. He didn't appear یعنی پیداش نشد.